مالکیه خانم برای شما سبزه رو بکش سبزه رو بکش صاحبی پیدا سبزه رو دو تا کم بذارش تا روغنش عوض کنیم رم 55 55 45 بذار فلافلی با هم بگیم فلافلی با مال گناوی هم چطوری کارت کشیدی یا نه؟ بله ایمان شما آب پیش یعقوبه چه دادش به تو بکش یعقوب خود ندارم چه داری سیمون کارته خب بکشم وكان الشيطان لربه كفورا وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا ولا تجعل يدك مغلولة إلى آقا تو شیرین ملس خانما بفرمایینا بازار خرابه صدا
نمیتونه. بعد اون ماشین رو کجا؟ میتونیم یا جدا جدا دست مامان اینو میتونی بده دستش سنگینه بده خودم نه آب ببره نه سؤال پرسید
200 خورده چینی میدن دیگه، سیلی که نمیدن.